قصه تقسیمات بخت. مردی بود 3 دختر داشت. دختری کلانی او دختری جنجالی بود و بد اخلاق. با همه جنگ و مناقشه میکرد. دختری دومش از تازگی و آزادگی خیلی دور بود. هنری کم داشت. خورد و خواب را بسیار دوست می داشت. اما دختری سیوم دختری بود صاحب جمال و مهربان. هنرمند بود و تازه روزگار. پدر و مادر از او خیلی راضی بودند. وقتی آن رسید که دخترها به شوهر